جدا نیستم، همراهشان یک چی هستم، خدا با ما یک چی هستم. یعنی تو شما ابو عبیده یعنی شما کفر و کفر اکبر و کفر اصغر تقسیم نمیکنید، درست؟ نه ما نمیکنیم. یعنی قبول ندارید، درست؟ کفر اکبر و کفر اصغر را. ما در گروه امارت اسلامی هستم. ما خون زور از شکر و عسل کرد بیشتر و خوبتر میدانم برای خود. کی قطیت گاوزانی طبیعی کاوزانی طبیعی خیلی گاوزه داشتی وای خیلی من با تو اخنقی جاهلی کافر آرامانه صحبت کردم. کافر تی والله قسم که خونی تا حلال بدبخت. ما تو همین روز کو میگفتیم که میتره عذرتیم که بدبخت خونی تا حلال یا توایومت خونی تا حلال بلا سوکا فهمیدی؟ تو بدبختی حرومه خونی تا حلال بدبخت فهمیدی؟ کافر هر روز نه تبگه کافر. یک لحظه برادر جیم اینا استینی لیساشون پسکا ایشون کرد. معرمه دنمی قینا امین است. گاب میگوید اینو نمی خیلی بندیت هست. گفته من چند بار میگم حقارت این زوری این به مانند قشه قدر ندارد در نزدیم. خودی الله در بالای عرش است. عرش در بالای 7 آسمان است. بعد از آب، بعد از 7 آسمان آب است. بعد از این عرش است. بعد از این الله است. الله از مخلوقاتش جدا است. اما این را قبول ندارید. شما قبول ندارید. اگر من حاضر در افغانستان می بودم و انا همین عقیده رو بیان میکردم، مرا مجسمه سلفی گفته برده کافر گفته قتل میکردم. کفر شما همین است. کفر شما همین است که ایمان به الله ندارید. کفر شما این است که قرآن به کافرت. در قرآن 10 آیه آمده که الرحمن علی العرش استوى هست، بل رفعه الیه است و امنتم من فی السماء هست. همین مطلب شما کافرت. هر کسی که این قرآن را فهم سلف صالح گیرد شما او را مجسمه، کافر، بت پرست، وهابی، سلفی قتل میکنید. به مانندی که شیخ علامه ابو عبید الله متوکل رحمه الله را یکم روز دویم روز حکومت را گرفتن وحشیانه به قتل رسانیده، جسمش را به سگا داده. کفار مشرکین شما از رؤساتون تا خردتون هر کسی که من عقیده را دارد، هر کسی که من عقیده را دارد که الله در بالای آسمان است کافر است. انامین است علم، انامین است عقیده. حييتم يا طالب العلية يا جاعلي لله كل نية. تفسیرشون جامع البیان عن تعویل آیه القرآن للطبری میگویند که در تفسیر همین آیات امهات التفاسير که گفتیم میگم ایرا غلط گفتی، باید التفاسير میگفتی، امهات التفاسير نمیگفتی. التفاسير و امهات التفاسير فرق دارد. تو امهات التفاسير گفتی، تو غلط گفتی، تو نمیفهمی اصلا قواعد نحوی تو اصلا نمیفهمی. مالش رفت در همین کلمه التفاسير یا که امهات التفاسير خطا کردم، لیکن اصل مقصد مسئله ما این که الله سبحانه و تعالی در بالای آسمان است. الفاظ عادی خود خطا میکنی. تو تفسیر قرآن کریم 100 بار خطا میکنی. تو مردم گمراه میکنی، تو مردم غلط میکنی و بیادر نکوی رقم. امهات التفاسير و التفسير نمیفهمی. تو فاس میگویی که مثلا ما ابو عبیده افغانی کم تا بحث بته برادر الله استاد این این مسئله برآمدنی است. من نمیخوام که از مسئله بیرون شد. شما فهمیدید که ابو عبیده در اساس سوره ملک آیت 17 کافر هستند. سردارای طالبان الله سبحانه و تعالی خودش را گفته است که در بالای آسمان است. آنها انکار میکنند الله سبحانه و تعالی در بالای آسمان بودن، یعنی در بالای آسمان در بالای عرش است، از همه مخلوقاتش بالا است. گوش کن کمی گوش کن. خیر است. امنتم من فی السماء. تو میگویی باز دروغ گفتی. در آیت دروغ نگو، غلط نگو. در بالای آسمان برای بالا بودن کلمه علا استعمال میشه، مثل اولئک علی هدی من ربهم. اینجا فی السماء گفته است. فی که است به معنای بالا بودن. نه تو نمیفهمی. تو تفسیر پارسی و پشتو را یک جای یاد گرفتی. فی اینجا به معنای علا است.
یعنی فی اینجا ظرفیت نیست. در علم نحو فی به معنای علا میاد. علی السماع مجاز رفت، مجاز که مجاز مردم وقتی میکنه که فی علا مجاز کردی و بچه مجاز خود در وقت ضرورت باشد. یک لحظه اینجا ضرورت ابو بیده طالبانی یک لحظه آرامونه صحبت میکنیم. صدای خودت هم میبینم که گرفتگی است، بسیار یعنی زور نزنیم. من هم صدایم قدر خوب نیست. مقصد شما این است که شما میگید امین تو من فی السماء، یعنی این ظرفی مکان امین تو من فی السماء الله سبحانه و تعالی در درون آسمان است میگید. بله من نمیگم، شما گفتین که بالای آسمان است. می بالای بودن از بالای آسمان از کجا است؟ یک لحظه صدا رو زیاد هر گپ نزنین. ببینید ما میگیم که الله در بالا است. همین آیت شما گفتید که در اینجا فی به معنای علا نمیآید. این فی به کدام معنی میاد؟ شما ترجمه به فهم خود شما چی میگه؟ این چی است این آیت؟ گوش کن، ما برایتان ترجمه میکنم مگر مثل شما واری غلط ترجمه نمیکنم. علی در استدلال خودتان شما این آیت مبارکه را پیش کردین، شما خود صحیح کنین، ترجمه خود صحیح کنین. ترجمه بکن به فهم خودت. او برادر من ترجمه کرد به شما که این آیت رو ما به فهم چله به معنای بالا میگیریم. خودت بگو به کدام معنا تو این ترجمه کنی که زیادتی چی لازم است؟ چی لازم است؟ مدنی صاحب محترم میبخشی، خیلی میبخشی. گفتم شما ترجمه کردین، ترجمه ایتان غلط هستن، تیر به معنای علا میگیرین، این درست کنین. ما ترجمه خود رو غلط نمیگیم، زیرا که فهمی آیت رو در اساس فهمی سلف میفهمیم و من ده ها آیت ده ها قول رو از سلف میورم که این آیت رو به معنای علا فهمیدن. حالا جای این صحبت من نیست. خودت این سخن رو انکار کردی. تو به من بگو که اگر اینجا به معنای علا نباشد به کدام معنا است؟ بسم الله بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. ما به شما گفتیم که شما افغانستان دارالکفر گفتین و شما سردارای امارت کافر گفتین. شما بریازی آیات بخوانین و آیات درست بخوانین، ترجمه را درست بکنین، غلط نکنین. از ما یاد مگیرین که شما بخوانید بخوانین، از ما طلب نکنین. و این قول برادر ما جواب گفتند که مسئله اینجاست که شما مذهبتون ماتریدی است، اشاعره هست، صفاتهای الله را تعطیل میکنید. شما جهمیه های معطله کفار هستید. نمیشه دلیل گفتند که شما در الله در آسمان بودن الله را، در بالای عرش بودن الله را که در بالای آسمان است انکار میکنید و همین دلالت میکند به کفر شما. این کفر است، این کفری به ذاتش کفر است. شیخ امام احمد مأمون را در همین مسئله تکفیر کردند. قرآن مخلوق گفتن تکفیر کردند و دولت کفری گفتند. انا میقدر گپ زیاد گپ نه، دلیل نمیست. تو خیر از شکم خود گفتی و در یک آیات قرآن بخوان. تو چی میکنی؟ یک آیات خواندی و غلط پیر به معنای علا گرفتی. یک صحیح بخوان. یک لحظه راست گفتنم اینم که صفت مردی است. فراموش نکن. من حالا به خودت یگان آیت نخوندم. من حالا در راه هستم، در بین بحث داخل شدم. وقتی که خودت برادر ما شیخ ابو عبدالرحمن گفتی که این آیت رو ما به معنای علا نمیفهمیم، فی در اینجا به معنای علا نیست، من از خودت خواستم که مردانوار ترجمه کن که تو این آیت رو چگونه میفهمی. اگر تو فی رو گوش کن مردانوار تو کفر افغانستان و کفر سردارای امارت ثابت کو. آیت کریمه را که میخوانی ترجمه درست بکن. تمام. یک بار دیگر حالا ما ترجمه نکردیم، ما معنای آیت قرآن را در اساس فهم سلف گفتیم. یک. دوما با مثل خودت انسان هایی که مغز سرشان خوب کار نمی سخن فارسی را یا شاید بلد نیستند، شاید فارس نیستی، کدام خیلی پشتونی سخت هستی، فارسی را فهمیده نمیتوانی. اگر خواهی به عربی تکرارت کنم که میگویم عقیده شما در باب اسماء و صفات عقیده جهم ابن صفوان است. شما وجود الله را انکار میکنید، ملحدین. الله در بالا بودنش انکار میکنید. تو به من بگو که الله در کجا است. انا همین است، ملحدین هستید. چگل ما به شما با از این زیاد اثبات کنیم که همین قدر است.
شما سوال کردین، شما حکم کردین، اونم را ثابت کنین. ای که الله در کجاست؟ الله خودش هم میگه که مثلا خدا میفرماید که نحن اقرب الیه من حبل الورید. فهمیدی؟ الله خودش میفرماید الله معنا، لا تحزن ان الله معنا. فهمیدی؟ مگر ما به دیگه سنه میرم. شما خود از مسئله متذکرن من نفهمیدم. با توجیه چرا نفهمیدی؟ آیت رو به فارسی ترجمه کن که الله معنا میگویی، یعنی الله همراه ما است. من به تو سوال دادم که الله در کجاست، تو میگویی الله با همراه ما است، یعنی خودی الله همراه ما است. خلاص عقیده شما بس الله با ما هستن. بالکل خدا میفرماید که الله معنا، الله با ما هستن. الله به ذاتش با ما هست، ولی به ذاتش در همه جا همراه ما هستن. خلاص الله با ما هستن. بالکل با جواب داده نمیتوانید. لیکن من حالا با یک نحن اقرب الیه من حبل الورید. خدا میفرماید که ما با بنده خود از حبل الورید نزدیک هستم. حبل الورید این یک شهرک هستن در گردن انسان. ای که شما میگوین که بالای عرش هستن، را شما ثابت کنین که از کجا میخوانین که فی را به معنای علا گرفتین، مجاز میروین، حقیقت میمانین. تمام. الله سبحانه و تعالی در قرآن زیاده از 100 مراتب اثبات کرده است که در بالای عرش است و این آیات رو سلف صالح به همچنین فهمیدند. یکی از همین آیات هایی که ما گفتیم که چلکی برادر سوره ملک را آوردند، مفسرین در همین جا ابن جریر طبری را آوردند که ابن جریر طبری میگوید که معنای این آیت همین است که الله در بالا است. فی به معنای علا هست، زیرا که در لغت زبان عربی فی اجازه بیده. ای طالبانی به ادب، تو اجازه بیده که من سخنم رو تا آخر ببرم. تو سوال دادی، گوش کن. موقعت رو محکم گوش به ادب. طالبانی به ادب، موقعت رو محکم کن. آیت المنافق ثلاثه اذا خاصم فجر. به ادب، به ادب. شما ادب تعلیم باید میگیرید. ان شاء الله ما ادب به شما تعلیم میتیم. موقعت رو یک بار خاموش کن. من گفت زدم تو آداب معاشرت رو آموختگی هستی. آداب معاشرت میگن. سوال دادی، جواب رو گوش میکنی، بعد که من گفتم که تمام نوبتی تو هست، تو صحبت میکنی. این رو میگن آداب معاشرت. اینا به تو پدرت، مادرت، طالبان تعلیم دادن یا ندادن؟ آداب رعایت کن. تو به من سوال دادی، من میخوام که به تو جواب بدیم. تو نمیگذاری که من سوال به جواب بدیم. غلاغله میکنی. خاموش کن. خاموش کن. آداب رعایت. مایک رو محکم کن. مایکت محکم کن. صدای تو یا که در پهلویت کسانی که هستن صدایشون به ما آماده ایستاده است. خاموش کن، آرام باش. این دین دینی الله هست. این دین دینی طالبانی، افغانی، عربی نیست. ما به حجت قرآن و سنت صحبت نکنیم. تمام دنیا رو بگیرید، تمام دنیا رو طالبانی کنید، به همین عقیدتون کفر است. جناب شد یک جای اشتباه شدی، میبخشی یک جای اشتباه شدی، گفتی دین دین عربی است. خدا میفرماید به ادب. آداب معاشرت نداری. سوال دادی، سوالی مرا جوابت رو گوش کن. سوال جواب همین است که الله سبحانه و تعالی خودش رو در بالای آسمان گفت. پیامبر صلی الله علیه و سلم الله رو در بالای آسمان گفتند. پیامبر وقتی که معراج رفتند به بالای آسمان رفتند، به بالای آسمان ها رفتند. الله سبحانه و تعالی عیسی رو به نزد خودش به بالای آسمان گرفت. الله در بالا است. در این مسئله 10 نه 1000 دلیل است. من حاضر میتوانم کتاب علوی شمس‌الدین ذهبی را کشایم خوندن شروع کنم، لیکن ما مختصر میگوییم که در اساس همین عقیده اهل سنت ما عقیده شما رو عقیده کفری میگوییم. برای آن شما در بالا بودن الله انکار میکنید. شما به مانندی بت پرستان هستید که میگوید که الله در همه جا است. حالا خودت گفته ایستاده، من به خودت سوال دادم که الله در کجا است. تو میگویی که الله با ما هست. بله آیتی که آوردیم ما ایمان داریم، قبول داریم، لیکن اگر تو جاهل نمی بودی، دوام آیت رو میخوندی، در دوام آیت الله در باره علمش گپ میزنه. اگر تو
عقلانی و کلامی و جهمی نمیبودی و در اساس فهم سلف میفهمیدی، سلف صالح این آیت را شرح داده میگن که بعلمه و قدرته، الله علمش و قدرتش از رگی انا همون گردن یا رگی نزدیکترین به قلب الله به ما نزدیک است. ما رو میبینم، میشنم، هر چیزی که به قلب ما میآید الله میبیند، میشنم. اما الله به ذات خودش، خودی الله در بالای عرش است. عرش در بالای 7 آسمان است. بعد از آب، بعد از 7 آسمان آب است، بعد از این عرش است، بعد از این الله است. الله از مخلوقاتش جدا هست. اما این را قبول ندارید، شما قبول ندارید. اگر من حاضر در افغانستان می بودم و انا همین عقیده رو بیان میکردم، مرا مجسمه سلفی گفته برده کافر گفته قتل میکردید. کفر شما همین است. کفر شما همین است که ایمان به الله ندارید. کفر شما این است که قرآن به کافرت. در قرآن 10 آیت آمده که الرحمن علی العرش استوى هست، بل رفعه الیه است و امنتم من فی السماء هست. همه مطلب شما کافرت. هر کسی که این قرآن را فهم سلف صالح گیرد، شما او را مجسمه، کافر، بت پرست، وهابی، سلفی قتل میکنید. به مانند که شیخ علامه ابو عبید الله متوکل رحمه الله را یکم روز دویم روزی حکومت را گرفتن، وحشیانه به قتل رسانیده، جسمش را به سگا دادید. کفار مشرکین شما، از رؤساتون تا خردتون، هر کسی که من عقیده را دارد، هر کسی که من عقیده را دارد که الله در بالای آسمان است، کافر است. انمین است دل ما، انمین است عقیده ما. خودت به دهانت گفته شده که بله ما عقیده ما انمین است، برای همین کافر شما. انا میگم من حالا ابو عبدالرحمن نوبت رو به شما میدم. ابو عبیده البته میگذاریم که اكون صحبت ابو عبیده است، دوامش رو بالاخره شما صحبت بکنید. ابو عبیده بفرما. چی شده؟ جزاک الله خیرا شیخ عزیز، الله برکتتون کرد. بارک الله فیکم. ابو عبیده گوش کن برادر، میفهمیم کانال از شما هست. گوش کن کانال از شماست، آواز ما رو بند نکنید. گپ خودتون میزنه آواز ما رو بند میکنه. یکی مرد است یعنی آواز اعلام که ما هم کسی رو بزنیم. ابو عبیده اثبات برای اکسد کردی، برای ما نکردی. ابو عبیده و همراهان ابو عبیده، ما شما رو برای چی میکنیم که شما به الله ایمان ندارید. شما به مانند مشرکی قبوری ها الله را در همه جا میگید. وجود الله به ایمان دارید، وجود الله به ایمان ندارید. برای همین کفر گفتید. فهمیدید یا نه؟ ببینید برادر عزیزم، اهل توحید، طالبانی به من برآمده میگه که تو چرا ما رو تکفیر کردی؟ حجتت رو بگو. ما یگان دروغ نگفتیم، یگان پنهان نکردیم. حجت ما همین است که در عقیده ما الله در بالای آسمان است. طالبان میگه که هر کسی که الله در بالای آسمان است کافر است، مجسم است، بت پرست است. میگه در کدام آیتش الله در بالای آسمان نداره کافر است؟ الرحمن علی العرش استوى. گوش کن مدنی صاحب است یا چی نام داری؟ مدنی صاحب شما فرمودین که الرحمن علی العرش استوى، استوایی را به معنای چی است؟ ما امنتم من فی السماء یا که امنتم من فی السماء، این آیت خوندیم که ابن جریر طبری میگن که و هو الله، و انمون در بالای الله، در بالای آسمان کسی که است او الله هست. یعنی الله میگه که آیا نمیترسید از کسی که در بالای تفسیر طبری در کجا گفته است که خداوند بالای آسمان است؟ همین حاضر دقیقه من حاضر خوندم جوش دقیقه شه جوش خوندم. کجا خوندی؟ سوره ملک آیت 17 یا برو میخون دقیقه صبر کن من میخونم. ما مدنی را خراب کن نداری. خاموشه چی بیادوی نکن، کتگی نکنه کافر. بله آیت 17 که ام امنتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاصبا فستعلمون کیف نذیر. ترجمه این است که آیا از آن ذاتی که در آسمان است امین شدید از اینکه بر شما
امین شدی چی مطلب امین شدی؟ ام امنتم من فی السماء چی مطلب؟ چی رقم ترجمه کردی؟ بله من ترجمه نکردم. ابن جریر طبری میگن که ام امنتم من فی السماء، آیا از کسی که امین مانده در آسمان. امین ماندین در آسمان چی مطلب شد؟ و هو الله. چی آیا امینتم امین مانده شما من فی السماء، کسی که در آسمان. کسی که در آسمان همین کی است؟ ابن جریر طبری میگه که و هو الله، و الله هست. شما گفتین که بالای عرش اشتگی هستن، علی میگین که در آسمان گفتین، بالای آسمان کنه. این تهمت است. این حاضر الان تو بالای من تهمت زده شده. کلمه نشستن رو من یگان بار استفاده نکردم، بلکه خودت من به نسبت دادی. فهمیدی؟ اما من گفتم که الله در بالای عرش نشسته. نه گفتی که خداوند بالای عرش نشسته. علی دروغ تهمت داری ابوعبیده، تهمت داری. دروغ نگی. یعنی ضبط رفته استوده، صوت حفظ کرده استوده، رفته استوده است که همه شنیده استوده است که تو دروغ گفته استوده. چیزی که من نگفتم به بالای من نسبت داده استوده. فهمیدی؟ انا کنون تو چی گفتی علی؟ بگو تو چی گفتی؟ که بالای آسمان ننشسته، بالای عرش ننشسته. تو چی گفتی خیر؟ من گفتم که الله سبحانه و تعالی به ذاتش در بالای عرش است. الله وجودی الله سبحانه و تعالی در بالای عرش است. در بالای عرش هستن، در بالای عرش نشسته، استعده، خواست. چه رقم است؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ما کیفیت او را سوال کرده نمیدونیم. الله سبحانه و تعالی یعنی 100% کیفیت چه بیان نکرده است برای ما. لیکن علمای هستن که جلسه قعده یا که دیگر چوبه شرط داده. حاضر مقصد ما همین است که عموم اعتقاد ما اهل سنت و جماعت همین است که الله سبحانه و تعالی وجود الله، وجود همین موجودیت الله سبحانه و تعالی در بالای عرش است، بعین عن خلقه، جدا از خلقش است. فهمیدی؟ کی گفته است؟ تو او جاره به ما بگو، تو جاره به ما بگو که افغانستان به کدام دلیل دارالکفر است؟ ما را نگفتیم. شیخ ای خبیث، ای سومی پرا و سومی پرا ایره دفت این به عقل بده. این قدر یک دقیقه صبر کن. تو یعنی اقرار کردی که الله سبحانه و تعالی در اساس آیت قرآن در بالای آسمان است. وجود الله سبحانه و تعالی در بالای آسمان است. این حل بکنه من میرم مسئله چی به مسئله یعنی او دارالکفر یا دارالاسلام به. تو قبول کردی که الله سبحانه و تعالی وجودش در بالای آسمان است. ابوعبیده افغانی او عادل طلب کننده، ابوعبیده تاجیکی کنین استادت کنین بیاد. یک دقیقه صبر، دیگر رو صبر بکن، دیگر رو یگان گپ نزنید. باور کن از کلمه امهات و تفاسیر من چرا داخل نشدم؟ نه به خاطر اینکه من در حق نبودم. من به اینجا گذاشتم، به هر دوی کانال بغنی برادرهایم و خواهرهایم گذاشتم، تگش به خط کشیده نشون دادم که من چی نوشته است. امهات الکتب و تفاسیر. فهمیدید؟ من کارتینگش گذاشتم اینجا، ببینید حرکتون. من برای چی داخل نشدم به این مسئله؟ برای اینکه اینها میخوان که از این مسئله بگریزن و من نمیخوام که این بگریزن. تو بگو که ابوعبیده افغانی تو قبول کردی که در اساس آیت قرآن سوره ملک آیت 17 الله سبحانه و تعالی در بالای آسمان است. مثلا استاد تو گفتم سوره الملک تو کدام آیت کریمه را خواندی؟ امنتم من فی السماء. ترجمه را غلط کرده، ترجمه را صحیح بکن. امنتم من فی السماء. اثبات بکن که من خطا کردم. من عالم ربانی بابایم ابن جریر طبری را تفسیرشون خونده استودم که میگن که امنتم من فی السماء و هو الله ای یرسل علیکم حاصبا و هو التراب فیه الحصباء الصغار. فهمیدی؟ من آیت خونده، تفسیر خونده استودم. امنتم من فی السماء، آیا شما امین هستید از کسی که در آسمان است.
و گفته استن که و هو الله، همین کسی که در آسمان است و الله هست. شما گفتین که خداوند بالای آسمان هستن، علی میگه که در آسمان هستن. علی السماء علی العرش. خب بله، در بالای آسمان، در بالای عرش است. عرش و آسمان فرق داره یا نداره ما بین خود؟ بله فرق داره. آسمان است، آب است، بعد میگویی که خداوند در عرش هستن، بعد میگویی که خداوند در آسمان هستن. چند جای به خداوند ثابت میکنید؟ بخشش یک سوالش توی امی عرش چیست؟ یک دقیقه صبر میریم. یعنی در بالای آسمان است، در بالای عرش است، بالا از مخلوق، جدا از مخلوقاتش است. جدا از مخلوقاتش است؟ بله. خدا میگه که نحن اقرب الیه من حبل الورید. جدا نیستن، بامرایشان یک جا هستن. خدا با ما یک جا هستن. یعنی تو شما ابو عبیده افغانی از پیش خدا لا تحزن ان الله معنا، لا تحزن ان الله معنا. تو میگی معنا. بله ابو عبدالرحمن این میگه که خدا با ما یک چیز است. میگه خوب دقت دید. او بله این اعوذ بالله حلول این وحدت الوجود. درباره صبر یعنی طالبان حالا میتونه فتوای جهاد بده؟ صبر بکید، یک مثلا یک تاتون که تمام بگیم، بعد دیگرتون که صحبت بکنیم. من میگم این آقایی که این پرچم افغانستان زده چیزو، این طالبان الان میتونه فتوای جهاد بده مال افغانستان؟ چی میگی؟ من میگم این طالبای افغانستان الان میتونه فتوای جهاد بده؟ فتوای جهاد دادگی هم وقت و شما از جهاد میگریزی. مقصدش دیگه چیست؟ برادر فعلا در افغانستان حکم الله و رسول هیچ عملی نمیشه، برای ثابت هم میکنم. در کجا میفهمیسه؟ شما در کجا عملی کردین؟ شما یک جای نشان بدین که شما عملی کرده باشین. دیگرو داخل نشه، صبر بکید برادرها. برادرم راست میگه، عملی نمیشه. من به اهل توحید خواهش میکنم این میخواد این بگریزد. این گفته ایستاده است که یعنی وجود الله و دیجاستی وجود الله سبحانه و تعالی با گفته این یعنی در همه جا است. یعنی در درون انسان است، در درون سنگ است، در درون چوب است. یعنی همین گونه است. به اعتبار القدرت الحمدلله در هر جای خداوند موجود است. به اعتبار القدرت در هر جای است. نگریز به اعتبار وجود چی؟ تو وجود خداوند در کجا ثابت میکنی؟ یعنی اون آیت هایی که خوندی به اعتبار قدرت و علمش، درست؟ درست. برای سوالی منم که وجود الله، خود الله سبحانه و تعالی با دستش، با پایش، با ساقش، با وجهش در کجا است؟ ساق برای خداوند ساق است، وجود است، مثل وجود ما و شما هستم که محتاج به مکان باشم. وجود ما و تو محتاج به مکان هستم. وجود خداوند محتاج به مکان نیستم. شما خداوند محتاج ثابت میکنین. ابو عبیده، من نه در مسئله مکان از تو سوال کردم، من نه در مسئله احتیاج بودن الله سبحانه و تعالی هست یا نه سوال نکردم. سوال کردم که من حاضر تو به آسانتر میگم، شما همه خیلی جاهل هستی در مسئله. یک دقیقه جاهل خودت هستی، اجهل هستی. مرا گوش کن. شما گفتین که خداوند در آسمان است. خداوند امنتم من فی السماء. شما گفتین که خداوند در آسمان است. وقتی که خداوند در آسمان شد، آسمان برای خداوند مکان ساخت. مکین به مکان محتاج نباشه. شما خداوند محتاج کردین. این تمامی صفات مخلوق هستند. این همه صفات مخلوق هستند. شما بین خالق و مخلوق وحدت آوردین. شما گمراه هستین به خدا. کدام علمای اهل سنت و الجماعت گفتند که اگر ما الله رو در بالای عرش است بگیم وجودشه،
این مکان قائل بودن است و این باطل است. کدام علمای اهل سنت و جماعت گفتن؟ حنفی، مالکی، شافعی، حنبلی، کدام علمای اهل سنت و جماعت از قرن سلف اثبات بکنه همین سخن را؟ همین سخنی که تو گفتی کدام علما گفتن؟ اول خشمان سلف صالحین قبول نداری. کذابی نکن، از مسئله خارج نشو. کدام علما گفتن؟ من میخواستم برای تو آسان‌تر بکنم این مسئله را، من آسان میکنم تو در مسئله این که وجود الله سبحانه و تعالی در کجا هست. سه مذهب وجود دارد. یک مذهب اهل سنت و جماعت، دو مذهب جهمی های گمراه. یعنی یک مذهب جهمی ها میگه که مثل که تو اول گفتی الله سبحانه و تعالی در همه جا است، میگه در درون مخلوقات، در درون سنگ، در درون انسان ها. دوم میگه که نه در آسمان است نه در زمین است، در یگان جا نیست. عقیده اهل سنت و جماعت تو از همین سه وریانت، از همین سه چیز یک تاش رو باید انتخاب بکنی. وجود الله، من کلمه ذات رو استفاده نبرده استفادم زیرا که مسخره بازی میکنید نمیخوام که بازی بکنید. وجودش میگیم وجود الله سبحانه و تعالی که همین سه عقیده. سوم عقیده این که الله سبحانه و تعالی وجودش در بالای عرش است، بعین عن خلقی، جدا از خلقش است. از همین سه وریانت، از همین سه حالت کدامش تو اختیار داری ابو عبیده؟ یکم میگه که در همه جا است، در همه جا. دوم این که میگه که نه در آسمان است نه در زمین. سوم این که اهل سنت و جماعت میگن که الله سبحانه و تعالی وجودش در بالای عرش است، بعین عن خلق است. کدامش اعتقاد تو کدامش است؟ گوش کن مرا گوش کن. وجود خداوند با امرای وجود ما و شما فرق داره. وجود خداوند مثل وجود ما و شما نیست. گفتم وجود ما و شما انسان از موضوع خارج نشو. ما همه میداند، همه اهل سنت و جماعت شیخ عبدالرحمن سوال رو شاید دیگر خیلتر بیدید که وجود الله سبحانه و تعالی خارج از ذهن، خارج از دل شما، الله بذاتش آیا وجود دارد؟ خودش خارج از ذهن یک چیزی موجودی وجود داشته ذاتاً آیا وجود دارد یا ندارد؟ جواب توقی بله وجود داره خداوند. خارج از ذهن ما و شما وجود داره. خداوند موجود هستند، با وجود خارجی موجود است. بهترین وجود خارجی در کجا است؟ الله سبحانه و تعالی. الله خودش یک دانه هست. بله من تو اتفاق میکنم که الله یک دانه است. اگر در همه دل الله به وجود باشد، در روی دنیا 8 میلیارد آدم است، در درون هر یک آدم اگر یک الله باشد چند میلیارد الله میشد؟ شیخ ما نماز خونه شما صحبت دوام که نه من صحبت دوام دادن نمیتونم برادر. خودتون میدونید که من درس دارم. حاضر بعد از 5 دقیقه گوش کنید. بله شما صحبت که برادرو من اگر داخل میشم شیخ حضور زیاد من نمازم بخونم ان شاء الله داخل میشم. بله ببینید الله اگر خارج از ذهن وجود داشته باشد، همون خودش در کجا هست؟ اگر بگویی که در همه قلب است، از این مراد که هر یک قلب یکتایی الله هست. در کجا هست من الله؟ در قلب تو خداوند وجود نداره؟ در قلب من الله سبحانه و تعالی خودش به ذاتش همین ذاتی که خودی الله هست. نه، الله در بالای عرش است. در قلب من الله به علمش و قدرتش قلب مرا میدونه، اما الله در قلب من نیست. تو به الله چرا مکان میدی؟ چرا مکانی الله رو قلب دادی؟ از الله شان نمیداری؟ الله همین قدر کوچک در قلب تو خداوند نیست. الله ببین ما به اعتبار قدرت ترکیز نرو، گوش کن، ترکیز نرو. به اعتبار القدرت، به اعتبار العلم در همه جا خداوند موجود است. پیغمبر علیه السلام که ابو بکر صدیق صاحب میفرماید که ان الله معنا، خداوند با ما هستند. کم به خدا دومده استی. الله خودش در کجا هست؟ به من اگر ایمان به الله داشته باشی در کجا است الله؟ الله به اعتبار القدرت در تمام جاها موجود هستند. به اعتبار العلم در هر جا هستند. خداوند در فرار دل تو هم قدرت داره، در هر جا خداوند موجود است.
سؤال من در اعتبار قدرت نیست، در اعتبار قدرت من در اعتبار قدرت شما از این مسئله فرار کردین که گفتین که به اعتبار وجود خارجی از تو سوال میکنم، به اعتبار وجود خارجی در یک زمان آیا الله در یک زمان الله در قلبی 10 میلیون نفر خودش به اعتبار خود وجود دارد یا که الله یک تا تنها در بالای آسمان است؟ الله به اعتبار وجود خارجی یکتا ذات است، واحد و لا شریک ذات است، اما در عرش معلا که شما میگوین که بالای عرش است. خیلی ابو بعد خیلی خوب گفتی. شما خداوند بالای عرش است، الله به اعتبار وجود خارجیش الله یکتا است و تنها است، منو تو اتفاق میکنیم. اما همین الله که وجود داشته است، وجود خارجی داشته است، در کجا هست این الله؟ گوش کن، مرا گوش کن، گوش بکن. از امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله، امین سوالی که شما از من میکنین از امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله کسی پرسان کرد که وجود خارجی خداوند در کجا هست؟ گوش کن، خوب سه گوش کن. دیگه سوال کردن که روی خداوند کدام طرف است؟ فهمیدی؟ امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله برشان فرمودن که در بین شیر روغن وجود داره، اما امی روغن در کدام جای شیر است؟ و امی شما چی گروپ میگوین؟ گروپ روشنایی، امی چراغ که روشنایی میتر، امی روشنایی که میتر روی روشنایی در کدام طرف هستن؟ روغن که در شیر موجود است، این ما و شما همه قبول داریم که در داخل شیر روغن است، از شیر روغن میبره، اما این نیستن که در یک جای مشخص شیر روغن است و در دیگر جای نیست. مثل که شما به خداوند یک جای مشخص ثابت میکنید به خداوند بالای عرش. گوش کن مرا گوش کن مرا گوش کن. نه تو گوش نکرد، مرا گوش کن. من از همین مسئله که شما وجود خارجی خداوند به عرش معلا کرده ای. بله بهترین. من الله وجودش در بالای عرش میگم. اکو یک لحظه یکم انمی سخن خودت ابو عبیده طالبانی 100% دروغ به ابو حنیفه است. افسانه تاجیکا بوزک جنگلپا دارن، پشتونا دارن یا ندارن والله اعلم. این افسانه بوزک جنگلپا پشتوها ساخته است، این دروغ است، افسانه دوره قدیم است. اگر تو دروغ نگویی، اگر شرمنده نباشی طالبانی، صفحه کتاب بگو. من در پیش کتابی تو که سر امام ما فقه اکبر میگویی، من فقه اکبر ما است پرسان میکنم در شیر موجود است، در کدام جای شیر موجود است؟ من نکنون ما علمان میرویم ابو عبیده، ما جاهلانه نمیرویم. یکم اثبات میکنم که تو دروغگو هستی در حق ابو حنیفه. فقه اکبر که ابو مطیع البلخی از ابو حنیفه روایت میکند، اینا ببین اینمی جهت است که نسبت دروغ به امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله. یک لحظه من معذرت خواهی میکنم از ابو عبیده، از دیگرها، تو محکم نکردم، به من اجازه نمیدید. من یک سوال دارم. من میگم که چیزی که از ابو حنیفه گفتی دروغ است. اگر تو دروغگو نباشی صفحه و کتاب، صفحه کتاب بگو. سوال دوم، آیا فقه اکبری که از ابو مطیع البلخی روایت شده قبول داری؟ اگر قبول داشته باشی به من بگو که بله. زیاد نگو. من از فقه اکبر به تو خوانم که عقیده ابو حنیفه چیست. فقه ابسط رو یا فقه اکبر رو قبول داری؟ نه، اول تو به من بگو که فقه ابسط و فقه اکبر رو قبول داری. بله قبول داریم، فقه اکبر قبول داریم. تمام. فقه اکبر رو حاضر من پایان میرویم. پایان معرفت بالله تعالی. یک لحظه عذاب القبر معنا ابناء رسول الله شرط ساعه. انا من جنده اثبات العلو است. صفحه 135 داخل شد کتاب فقه اکبر، صفحه 135 اثبات العلو، اثبات علو الله سبحانه وتعالى. اثبات العلو فقه اکبر هم 135 صفحه نداره. امیر دیگه دروغ گفتی. چی گفت است درا مرحمت کتاب از ابو حنیفه از مطیع البلخی روایت است. اگر نخواهی من الله اینا میخوانم، بعد از این فقه ابسط هم همین میخوانم. یک لحظه
قال أبو حنيفة من قال لا أعرف ربي في السماء أو في الأرض فقد كفر. وقال وكذا من قال إنه على العرش ولا أدري العرش أفي السماء أو في الأرض. والله تعالى يدعى من أعلى لا من أسفل، ليس من وصف الربوبية والألوهية في شيء. وعليه ما روى في الحديث أن رجلا ما روي في حديث أن رجلا أتى إلى النبي بأمة سوداء فقال وجب علي إتق رقبة أفتجزئ هذه؟ فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم أمؤمنة أنت؟ فقالت نعم. فقال أين الله؟ فأشارت إلى السماء فقال اعتقها فإنها مؤمنة. فقه أكبر مرمت. أنا قول من أونلاين دارو من بالإنترنت سما كنا قلت است خداوند بالای عرشش است. شما میگین که خداوند بالای عرشش نمیرود. گپ درباره شیشتن نمیرود. گپ درباره اینکه الله در بالای عرش است یا نیست. تو میگویی نیست. من میگم در بالای عرش است. او به آسمان اشاره کرده، اون نگفته که در بالای عرش است. شما در بالای عرش اقرار دارید. من به خودت انکل من مجبورم که ترجمه کنم، زیرا که من فکر کردم که عربی رو میفهمی. خاموش باش من ترجمه کنم. ابو حنیفه رحمه الله قال ابو حنیفه رحمه الله گفت هر کسی بگوید که من نمیدانم که رب من در آسمان است یا در زمین به تحقیق کفر ورزیده است. و این چنین اگر بگوید هر کسی که بگوید که و کذا من قال بگوید که انه علی العرش، الله در بالای عرش است ولی من نمیدانم که عرش در آسمان است یا در زمین، اینم کفر ورزیده است. زیرا که الله سبحانه و تعالی دعا کرده میشد از بالا، یعنی الله در بالا است به جانب بالا دعا کرده میشد، نه به جانب پایان، نه به جانب دل، بلکه به بالا. لیس من وصف الربوبیت والالوهیت فی شیء و علیه ما روی، یعنی در جانب پایان وصف ربوبیت و الوهیت نیست، میگه وصف الوهیت در بالا است میگه. و دلیل همون حدیث رو میگه. حالا من فقه ابسط رو باز میکنم. مرحمت فقه ابسط رو باز کردم. در فقه ابسط صفحه علو الاثبات ولا فقه الاثبات صفحه اولو به من نبرموده است. بعد اثر المعاز وجوب الهجرة الى الله اثبات العلو، بعد از این اثبات القهر. در فقه اثبات عیناً همین روایت رو بار دیگر متن بلخی و این چنین فرزند ابو حنیفه حمود میآورند. عیناً در فقه ابسط است. تمام حنفی‌ها فقه ابسط و فقه اکبر قبول دارند. ابو حنیفه میگه که الله در بالای عرش است، خودش به ذاتش در بالای عرش است، اما به علمش و قدرتش همراه ما است. اما تو میگویی که الله سبحانه و تعالی به ذاتش خودش در قلب ما است. من چندین مرتبه سوال کردم که الله آیا وجود خارجی دارد؟ بله گفتی وجود خارجی دارد. الله اگر وجود خارجی داشته باشد در کجا است؟ جواب نمیگوید. ایمان الله ندارید. ایمان به الله ندارید. یک قسم قرآن به ایمان آوردید، قسم دیگرش به کافر شدید. افتؤمنون ببعض الكتاب و تکفرون ببعض من شما هستید. و بعد از این آیات های متشابه رو که الله گفت لا تحزن ان الله معنا انی معکم اسمع و ارى، غمگین نباشید من همراه شما هستم، من همراه شما هستم، میبینم میشنوم و میبینم. این آیات های متشابه هست که در اساس آیات های صفات محکمات فهمیده میشه. نتیجه الله سبحانه و تعالی ذات است که وجود خارجی دارد، از مخلوقاتش جدا هست، یک ذات است، در بالای عرش است و این الله سبحانه و تعالی به علمش و قدرتش همراه ما است و ما رو میبینه. الله خودش همین بذاتش در قلب من نیست. مدنی گوش کن، یک دقیقه گوش کن. وقتی که با یک صحبت میکنی بحث میکنی او را بند نکن. وقتی که بند کردی این شکست خودت است. خب من بام نکردم. اما وقتی که افیر در آمده ما را بند میکنی خودت گپ میزنی. وقتی که ما گپ میزنیم بند است. من فکر میکنم خودت توجیه هستی. گپ نمیشه. یک لحظه خودت تو توجیه هستی. بله توجیه هستم، الحمدلله مسلمان هستم. ولو بهترین من فکر میکنم صدای مرا مقصد صحبت‌های توجیکی مرا خودت بهترتر میفهمی. توجیکو کمتر صفتی گپ گویان جواب دادن دارند و هیلگری را کمتر دارند از پشتونها دیده. به خودت یک سوال این که من به شیخ امام سوال دادم که الله آیا ذات خارجی دارد؟ شیخت گفت این دوملا گفت که بله ذات خارجی دارد، مولوی گفت که ذات خارجی دارد. الله در کجا است؟ چرا به سوال من جواب نمیدید؟ فرار میکرد. چرا؟ گوش مدنی شد همه چی را افیر بند میکنی از ما. زمین آسمان که نبود خداوند.
بند نکردم افیر باز است. من بار دیگر سوال میکنم اگر الله ذات خارجی داشته باشد در کجا است؟ یا بگو که در همه جا است یا بگو که ذات خارجیش در همه قلب مردم است. در کجا است؟ بگو. چرا تو نمیدانی که الله در کجا است؟ گوش کن در کجا است؟ کلش اثبات کرد، کلش گفت تو نبودی. من گوش کردم. نه از اول من همینجا هستم. اول اینجا هیچ چیز نگو. گوش کن. بحث درباره دولت کفری دارون کفر است. امیر برای ما اثبات کنه از قرآن و سنت. تمام. شما رفته در دیگر چی؟ گوش میکنین؟ یک چیز گوش میکنین من اثبات یک مسئله را که گوش میکنین من اثبات کنم. اثبات کنم. آخر گوش میکنین شما که من اثبات کنم. گوش میکنین. خاموش کنید. مایکتون خاموش کنید. من اثبات میکنم. بهترین اثبات ما همین است که ما اهل سنت و جماعت اعتقاد داریم که الله سبحانه و تعالی ذات خارجی به ذات دارد، خارج از این مخلوقاتش خودش وجود دارد، ذات خارجی دارد. الله سبحانه و تعالی خودش در کجا است؟ در بالای عرش است، در بالای آسمان است. الله سبحانه و تعالی به علمش و قدرتش همراه ما است. هر کسی که اعتقاد دارد که الله سبحانه و تعالی در بالای آسمان نیست، خودش به ذاتش در درون دلهای ما هست، این آدم و همین عقیده کفر است. این آدم کافر است. و یک جماعت، یک دولت، یک حکومتی که اعتقادش را در بیان در اساس همین اعتقاد تأسیس داده است، دولتش را در اساس همین اعتقاد که الله در درون دل است، الله در بالای آسمان نیست، در بالای آسمان گوینده، در بالای عرش گوینده ها را خوارج همه کفر که گفتی همه در کدام آیت است؟ تو به من گفتی که قول دادی که خاموش میکنی. این قول طالبانی مگر همین است؟ هر چیز نمیشه که تو بگوی ما را. آخر تو به من قول دادی که عقیده خودت را بگو. من عقیده خودم را دارم میگم. تو موافق هستی؟ نیستی؟ کاری من نیست. تو به من قول دادی که خاموش میستی، من عقیده‌ام رو میگم. بیا من اثبات کنم. نه عقیده تو را من چیکار میکنم؟ تو اول بگو که اثبات کن که همه افغانستان دارالکفر است. کنم میگم که شما رو من چیکار کنم؟ برادر اعظم عقیده تو را ما میفهمیم که کلی مردم تاریخ گمراه کردیم. یک لحظه ابو عبدالرحمن خوب دقت بدید. من فکر میکنم اینو پروکاتس میخوان در مسئله حکم الله در این مسئله گپ نزنید. اینا میخوان که ما را تونسون این طرف اون طرف یگان فتنه برانگیزه. ما از باب اسما و صفات جا نمیریم. ما در اساس اسما و صفات دارالکفر اثبات میکنیم. فهمیدید؟ چهله که قول احمد بن حنبل آوردیم. حالا به من سوال داد که قول طولانی را خاموش میستم اثبات. ببینید در این صدای من گپ میگرد نمیگذارد. ببینید ما میگوییم هر جماعتی که خود طالبانی باشد خود غیر طالبانی یک حکومتی سازد و بگوید که اساس حکومتی ما در اساس همین عقیده است که الله در درون قلب است، الله در بالای عرش نیست. کسی که در بالای آسمان ها یا در بالای عرش میگوید الله را، این خوارج است یا بگیم مجسمه کافر است. دولت در اساس همین عقیده بنیاد شود، این دولت کفری است. همین گپ است. عقیده جهل است. دلیل اولا این عقیده کفر بودن به یک چند آیات را من و شیخ ابو عبدالرحمن آوردیم. دوم برای آنکه دارالکفر میشد در اساس همین سخن احمد بن حنبل مأمون را تکفیر کردند. دارالاسلامی که تا مأمون بود به سبب اعتقاد مأمون معتزلی ابن ابی داود دارالکفر گفت. همین گپ است. ابو عبدالرحمن ادامه بارک الله.